6 ماهه از ونکوور. شاید این درست‌ترین تعریفی باشه که بتونم از خودم داشته باشم. چون با مهاجرت کردن انگار تو دوباره به دنیا میای. دوباره میشی مثل یه بچه‌ای که باید شروع کنه به حرکت کردن. باید بسازه، کشف کنه محیط اطرافش رو، بگرده تو اون شهر جدیدی که رفته داخلش، حتی علاقه‌مندی‌های جدید پیدا کنه تو اون شهر، با آدمای جدید معاشرت کنه و همه چی شاید براش مثل یک علامت سواله، اما یه جورایی هم خیلی کنجکاوه برای اینکه همه اون چیزای جدید رو کشف کنه. چیزی که این مدت متوجه شدم اینه که به خودت باید توی این مسیر زمان بدی و اصلاً به خودت سخت نگیری. همونطور که از یه بچه انتظار داری که کم کم یاد بگیره، اشتباه کنه تا بتونه راه بره، رشد کنه، حرف بزنه و حتی با بقیه ارتباط برقرار کنه. با مهاجرت کردن ما از اون نقطه امنمون، یعنی از همون کامفورت زونمون خارج میشیم. بعد وارد نقطه‌ای میشیم به اسم پنیک زون. این نقطه واقعا نقطه سختیه. نقطه‌ایه که خودم توی این 6 ماه توش بودم. احساساتمون بالا پایین میشه. یه روزای خوشحالیم، یه روزای غمگینیم، نگرانیم از آینده. انگار که واقعا همه چیزمون رو از دست دادیم و دوباره میخوایم همه این چیزا رو بسازیم. و بعد از این پنیک زونه شاید براتون جالب باشه که وارد ماجیک زون میشیم که این ماجیک زونه بعد یه مدت میشه همون کامفورت زونمون و خب واقعا این خیلی طول میکشه. قرار نیست که توی 1 ماه 2 ماه و یا حتی کسی مثل من که حالا 6 ماه مهاجرت کرده این اتفاقا بیفته. حالا من میخوام توی این ویدیو از تجربه خودم برات بگم، از این تجربه 6 ماهی که داشتم و یه سری کارایی کردم که خیلی بهم کمک کردن و دوست داشتم یکی یکی برات بگم و امیدوارم که این ویدیو کلی به درد بخوره. اولین کاری که کردم ژورنال نویسی بود. نمیدونم که یادتون میاد وقتی که بچه بودیم دفتر خاطرات داشتیم و خاطراتمون رو مینوشتیم. من این مدت خیلی توی یوتیوب ویدیوهای مختلفی نگاه کردم و دیدم ژورنال کردن میتونه خیلی به ما کمک کنه. یعنی این مدت من خودم انقدر احساسات مختلفی داشتم، احساساتم بالا و پایین میشد و یه جورایی ذهنم انگار که گم شده بودم، ذهنم گم شده بود، احساساتم یه وقتی اصلا نمیدونستم اصلا کیم، کجام، یعنی در این حد. برای همین شروع کردم نوشتن. آدما میتونن مثلا آدما میتونن جورایی مختلفی بنویسن. خیلی سرچ کردم از اینکه چه جوری شروع بکنم و دیدم که مدل‌های مختلفی هست. ساده ترینش اینه که فقط از خواب بیدار شین و از احساساتتون بگید. یه وقتی من صبح از خواب بیدار میشم و حس اون روزم رو مینویسم. یه وقتی ممکنه که از این بنویسم که امروز قدردان چی هستم، مثلا از چی خوشحالم توی زندگیم. کلاً همون در مورد احساساتمون نوشتن خیلی به من کمک کرد که به احساساتم آگاه بشم و فکر میکنم که اگه شما هم این کار نکردین بنویسید. خودتون اصلا فیلتر نکنید. یه روزایی من شاید ممکنه 2 صفحه بنویسم، یه روزایی حتی 1 خط بنویسم. من 4-5 سالی میشه که تراپی میرم و فکر میکنم یکی از بهترین کارهایی که تا حالا برای خودم کردم همین بوده. این مدتی که مهاجرت کردم، چه حالا از قبلش و چه حالا بعدش، تو این 6 ماه تراپی خیلی خیلی کمکم کرد. اینکه حرف زدن با تراپیستم، در میون گذاشتن تمام فکرام
واقعا خیلی کمک بزرگی بوده و یه جورایی مثل میتونه همون جورنال کردن باشه، اما توی این مسیر تو کسی رو داری که یه جورایی بهت کمک میکنه که به خودت نزدیکتر بشی. تراپیست تو قرار نیست هیچ وقت برای تو تصمیم بگیره، ولی کمکت میکنه که اون تصمیم درست رو بگیری و یه جورایی انگار مثل یه لیدر، یه راهنما توی مسیر زندگیه و برای همین من به همه این رو پیشنهاد میدم که حتما یه تراپیست خوب داشته باشن. ممکنه یه چیز دیگه هم اینجا بهتون بگم که من خودم با چند نفر دیگه امتحان کرده بودم ولی نتونسته بودم ارتباط بگیرم و این کاملا طبیعیه. بعد چند جلسه میفهمی اون تراپیستت رو بالاخره پیدا میکنی، اون کسی که خیلی باهاش احساس نزدیکی کنی، درکت کنه و حس خوبی بهش داشته باشی. من و 2 تا دیگه از دوستام که هممون الان توی شرایطی هستیم که از نقطه امنمون اومدیم بیرون، یک گروه واتساپی داریم که این مدت یعنی تقریبا هر روز حال همدیگر میپرسیدیم، یعنی یه جورایی از احساساتمون حرف میزدیم، یعنی گفتیم امروز تو حالت چطوره. و جالب اینه که هر کدوممون هم الان توی یک کشور زندگی میکنیم، اما اینکه هر روز با هم در ارتباط بودیم و از حال هم با خبر میشدیم خیلی خیلی تاثیر داشت و فکر میکنم این ارتباط داشتن با اون دوستامون، دوستای قدیمیمون، دوستایمون که از حالا ایران، من حالا میگم که داشتم با حرف زدن باهاشون، ویدیو کال کردن، از حال هم دیگه خبر داشتن خیلی تاثیر مثبتی داشت. اینکه میدیدم اونا هم درگیر زندگی خودشونن و حالا منم مثلا راجع به اتفاقای روزمره‌ام باشون حرف میزدم، باعث میشد که فکر نکنم که از هم دوریم و انگاری که هنوز پیش همیم و به هم نزدیکیم. روتین داشتن خیلی مهمه. برای من 5 ماه طول کشید تا این روتینم رو اینجا بسازم. اینکه سر اون تایمی که میخوام از خواب بیدار شم، اون روزایی که میخوام برم باشگاه حتما برم و یه جورایی همکاری، یعنی بودن سجاد همسرم هم خیلی بهم کمک کرد، چون با هم تصمیم گرفتیم که چه روزایی با هم بریم باشگاه و یه وقتی که من مثلا حال ندارم اون منو به زور میکشونه من برم باشگاه که دیرم شد. فعلا خیلی خوابم اومده امروز، نیافم و از تو تخت بلند شدم ولی اینجوری بودم که باید بریم، حتی دمپایی پوشیدم دارم میرم تو باشگاه. مهم اینه که بریم ادامه بدیم. مثلا من دارم میمیرم یه روزی سجاد تو من اینجوری داری میکشی میبری تو باشگاه. میادم بود هوا چرا گرم نمیشه؟ صبح هم سرده، واقعا خیلی سخته. سرما و بارون، تو این بارون همینطور ورزش می‌کنه. بلشه تو پسه.
اون ماهای اول فقط میرفتم سر کار و میومدم و دوست داشتم در این حالت باشم. آخر هفته هم همینطور و اصلا دوست داشتم برم شهر رو کشف کنم و من به این اعتقاد دارم که شانس وجود داره، اما با توی خونه نشستن اتفاق نمیفته. بعد توی مسیرش قرار بگیری و حالا این چطوری اتفاق میفته؟ اینه که تو بزنی بیرون، محیط اطرافت رو کشف کنی، توی این مسیر با یه سری آدمای جدید آشنا میشی. اصلا شاید باورتون نشه یه سری اتفاقا برای ما افتاد که حالا دوست دارم بعداً بهتون بگم، ولی فقط به خاطر این بود که من توی خونه نشستم، رفتم بیرون، به زور شده بود خودمو کشوندم بیرون و خیلی تاثیر خوبی داشت. توی یکی از روزهایی که خیلی خسته بودم، تو مسیر رفتن به سر کار به یکی از پادکست‌های مل رابینز گوش دادم. مل رابینز یه نویسنده و پادکستر آمریکاییه که از تجربه‌های واقعی زندگی خودش میگه و موضوعاتش انگیزشیه. یکی از این اپیزودها در مورد این حرف میزنه که چطوری باید به خودمون و توانایی هامون باور داشته باشیم. چطوری باید از خودمون به خاطر مسیری که اومدیم تشکر کنیم، خودمون رو یه جورایی هل بدیم به جلو تا توی مسیر رشد شخصیمون حرکت کنیم. گوش دادن به این اپیزود مثل یه تلنگر بود برام، چون یه جایش مل میگه که هیچ کس به اندازه خودتون نمیتونه به خودتون باور داشته باشه و این شمایید که میدونید از چه سختی هایی گذشتید تا به اینجا برسید. پس باید ادامه بدین، قدم بردارین، حتی اگه سخت باشه. درست همون چیزی بود که من این روزا بهش نیاز داشتم. گوش دادن به این اپیزود رو پیشنهاد میکنم. امروز هوا بارونیه، اما چون از قبل قول داده بودم که برم بیرون، به خودم یعنی قول داده بودم، بر هم لباس پوشیدم برم و یه جایی هست نزدیک خونمون که چند ماه من میخوام برم اونجا رو ببینم و هر روز وقت نشده و گفتم امروز باید برم. یعنی اصلا لازم نیست که فاصله های دور بریم، از همون محله خودمون میتونیم شروع بکنیم، جاهای جدید رو پیدا بکنیم و هر سری یه چیز جدیدی پیدا میکنید. من مطمئنم واقعا این کار اگه بکنید، چون واسه خودم اتفاق افتاده که هر سری که مثلا خواستم برم سر کار از یک کوچه جدید رفتم، همون راه همیشگی رو نرفتم، چون که هنوز یه سری جا هست که من اصلا نمیدونم، مثلا پیداشون نکردم و یهویی سر راه هم سبز میشن. ما فقط 6 ماه اینجاییم، اما هنوز کلی جا هست که ندیدیمش و وقتی با سجاد یه روزایی تعطیلی یا یه جای جدید مثلا توی محلمون رو کشف می‌کنید خیلی هیجان داریم. الان این برای اولین بار اومدیم بریم یه جای جنگلی، کلا خیلی سمت ما خیلی هایک و اینا هست که میتونیم بریم هایکینگ، ولی خب فصلیه که الان مثلا داره بارون میاد. منتظر بودیم هی هوا بهتر بشه، ولی دیگه امروز اومدیم اینجا و این کشف کردنه خیلی برای بار اول یه جایی که میبینی، مثلا یه جایی که خیلی خوشگل باشه من خیلی هیجان زده میکنه و اون وقت گذروندن توی طبیعت خیلی خوبه. من کلا خیلی خوشحالم که فکر می‌کنم ونکوور یه جایی که هم من هم سجاد خیلی به مدل ما میخوره. خیلی قشنگه اینجا. چقدر آرامش داره. توی این چند ماه وقت گذروندن توی طبیعت خیلی بهم کمک کرد، آرامش داد. مسیر سختیه، برای همین کافیه تمرکزمون روی برداشتن قدم بعدیمون باشه. اینطوری کار راحت تر میشه. اون وقتی که یهو به خودمون میایم و میبینیم که چقدر از مسیر رو اومدیم. میدونم شاید این جمله که میخوام بگم کلیشه‌ای باشه، ولی از خود مسیر باید لذت برد، چون هیچ مقصد پایانی وجود نداره.